بیلیارد بازی کردن درسته یا نه؟ برای یک برادر سوال کرد، بعد از یک کسی دیگر پرسیدیم، گفت که اگر که بازی نکنی خوبترش بازی نکنی، به خاطری که در اونجا وقتت میرود و پولت خرج میشود. سوال دادیم، بعد یک ویدیویگر روان کرد و برادر در او ویدیو یک دعوتگر کلان جهان است که بیلیارد بازی میکنه در همون خونه شه، هم بیلیارد به فکر ویدیو در تماشا کردیم. مفتی نیکه مینکه یک دعوتگر کلان جهان همون. یعنی مثلا بعضی نوارهای 1 دقیقگی هست. مثلا همینجا من گذشته برافسدیم آمدید مثلا بیلیارد بازی کردید 1 دقیقه. یعنی این بیلیارد مکروه هست اصلا. لیکن وقتی که از نماز میدارد و وقت ضایع میکنه، این سپورت خوب هم نیست. تنیس خوب است، مثلا تنیس بازی کردن اینو یعنی به مشق جسمانی دارد. اما بیلیارد یعنی مکروه است، یعنی این مانند نردی و مانند شطرنج نیست، ولی بهترش ترک کردن است. مکروه اون عملی که ترک کنید ثواب میگیرید، کنید گناهکار نمیشید.